درود فراوان بر شما علاقه‌مندان و کنجکاوان رمزگشایی ناخودآگاه. وقتی در خواب پروانه‌های زیبا رو می‌بینی که بر روی گل‌های رنگارنگ پرواز می‌کنند، نماد چیست؟ وقتی کودکی نقاشی شمع و گل و پروانه را می‌کشد، چه احساسی را بیان می‌کند؟ وقتی در صحنه فیلمی یک قاتل سریالی به پیله‌های پروانه علاقه‌مند است و در فیلم این نماد برجسته است، چه مفهومی را دارد؟ سایکه، روح، پروانه. به چیستاکست خوش آمدید. پروانه نمادی است جهانی که در ذهن ناخودآگاه بشریت نقش بسته است. از افسانه‌های یونان باستان تا روان تحلیلگری مدرن، پروانه استعاره چند لایه از تحول، مرگ، تولد دوباره و عشق بوده است. اما برای درک بهتر این نماد، بهتر است ابتدا افسانه را نوش کنید. افسانه سایکی. پادشاهی 3 دختر داشت که کوچکترین آنها سایکی زیبایی بی همتایی داشت. مردم محو زیبایی او به معابد آفرودیت اله عشق و زیبایی نمی رفتند و سایکی را می پرستیدند. آفرودیت خشمگین شده بود. پسرش اروس خدای عشق را فراخواند و با چشمانی پر از خشم گفت: برو این دختر فانی را عاشق زشترین موجود بالدار کن تا به سزای گستاخیش برسد. اروس صاحب تیرهای جادویی بود، تیرهای طلایی که هر که را بزند دیوانه‌وار عاشق می شود و تیرهای سربی که بیزاری و نفرت را در دلها می کارد. اروس در تاریکی شب بر بالین سایکی پرواز کرد. تیر طلایی را در کمان نهاد تا او را عاشق موجودی هیولا سیرت کند. سایکی در خواب غلطی زد و موهای طلایی‌اش بر صورتش ریخت. اروس قلبش لرزید. خیره به زیبایی سایکی، تیر طلایی بدن خودش را خراشید. در آن لحظه خدای عشق اسیر عشق شد. از آن شب اروس از اجرای فرمان مادر سر باز زد. او به هر خواستگاری که به سوی سایکی می آمد تیر سربی می زد تا دلی سرد از او برگردد. ماها گذشت. 2 خواهر بزرگتر سایکی با شاهزادگان ازدواج کردند، اما سایکی تنها و اندوهگین در کاخ پدر ماند. آپولو که از راز اروس آگاه بود، پدر و مادر سایکی را گفت: سایکی را بر فراز بلندترین قله کوه ببرید و تنها رهایش کنید. همسرش موجودی است، نه انسان نه خدا، که با بالهای خود او را به خانه بخت خواهد برد. چنین کردند و او را به درود گفتند. بادی سرد می‌وزید و سایکی در انتظار سرنوشتی نامعلوم بود. ناگهان صدای بالهایی را شنید. موجودی او را در آغوش گرفت و به سوی آسمان‌ها پرواز کرد. ناگهان خود را در مقابل کاخی مرمرین و با شکوه یافت. ستون‌های طلایی، فواره‌های نقره‌ای و باغ‌هایی پر از گل‌های عجیب که در تاریکی می‌درخشیدند. صدای ملایم و دلنشین او را به درون کاخ دعوت کرد. خوش آمدی سایکی. این خانه خانه توست و من همسر تو. صاحب صدا نزدیک شد. کاخ بدون مشعل و چراغ بود. صدا گفت: شرط ما این است، تو هرگز نباید نامم را بپرسی و هرگز نباید چهره‌ام را ببینی. اگر این قول را بشکنی، هر دوی ما برای همیشه از هم جدا خواهیم شد. سایکی همسر کسی بود که نه نامش را می‌دانست نه چهرهش را دیده بود، اما لطافت لمس دستهایش، گرمای نفسهایش و عمق عشقش را در هر لحظه احساس می‌کرد. ماها پس از ازدواج سایکی دلتنگ خانواده شد و به دیدار خواهرانش رفت. خواهران حسود او با شنیدن خوشبختی به چون و چرای او ذهنش را مسموم کردند و او را متقاعد ساختند که همسرش در واقع هیولایی ترسناک است. سایکی که اکنون گرفتار شک و ترس شده بود، شبنگام چراغ روشن کرد تا چهره همسرش را ببیند. در نور چراغ اروس، خدای زیبایی و عشق را دید که در خواب آرامیده بود. در شگفتی و هیجان دستان سایکی لرزید. قطره روغن داغ بر بال اروس افتاد و او را سوزاند. اروس با درد بیدار شد.
چشمانش که پر از عشق بود حال پر از غم و خشم شده بود. او بلند شد و گفت: عهد شکستی سایکی، عشق بدون اعتماد زنده نمیماند. و با بالهای زخمیش به آسمان پرواز کرد و دیگر باز نگشت. سایکی گریان و پشیمان از سرزمینی به سرزمینی دیگر به دنبال اروس گشت. سرانجام سایکی با شجاعتی ناشی از ناامیدی خود را به کاخ آفرودیت رساند. مادر همسرش در برابر اله زانو زد: مرا ببخش و به اروس بازگردان، هر کاری بگویی انجام خواهم داد. آفرودیت 3 چالش غیر ممکن برای سایکی گذاشت. آفرودیت تپه عظیم از دانه‌های مختلف عدس، ماش، گندم، جو، ارزن را بر روی زمین ریخت و گفت: تا غروب ماه همه این دانه‌ها را جدا کن. سایکی به این کوه دانه‌ها نگریست و دلش شکست، اما دست به کار شد. انگشتانش زخمی شد، چشمانش سوخت، اما دست بر نداشت. مورچه های ریز که تلاش او را دیدند به رهبر خود گفتند: این دختر فانی به خاطر عشق میرنجد، بیایید کمکش کنیم. هزاران مورچه آمدند و پیش از غروب تمام دانه ها را جدا کردند. این آزمون صبر بود. چالش دوم آوردن پشم طلایی از قورچهای خشمگین و چموش بود که هر کسی به آنها نزدیک میشد له میگشت. سایکی ناامید کنار رودخانه نشست. خدای بارد شمال کو را دید، نجوایی کرد. سایکی منتظر نمان تا ظهر بگذرد. قورچها در سایه استراحت می کنند. پشمهای کنده شده آنها را بین خارها و بوته‌ها جمع کن. این آزمون هوش بود. سایکی چنین کرد و با زیرکی پشمهای طلایی را آورد. چالش سوم وحشتناکترین بود. رفتن به دنیای مردگان و آوردن جعبه‌ای از زیبایی پرسفونه، ملکه تاریکی. سایکی با پای لرزان به دروازه جهان مردگان رفت و به تخت پرسفونه رسید. پرسفونه از زیبایی خود در جعبه‌ای دمید و به سایکی داد و هشدار داد: هرگز این جعبه را باز نکن. این آزمون شجاعت بود. 3 آزمونی که هر زن برای حفظ زندگی باید آن را بگذراند: صبر، شجاعت، هوش. سایکی از دنیای مردگان بیرون اومد و جعبه در دستش. در راه فکر کرد: شاید اگر کمی از این زیبایی به خودم بزنم اروس دوباره عاشق من شود. وسوسه قوی و قوی تر شد و قوی تر از تمام تجربه هایش. درب جعبه را باز کرد، اما در جعبه زیبایی نبود. خوابی ابدی بود. دودی سیاه از جعبه بیرون جهید و سایکی رو فرا گرفت. او بر زمین افتاد میان زندگی و مرگ. اروس که تمام این مدت از دور سایکی رو تماشا می‌کرد و دیده بود چگونه برای بازیافتن عشقشان رنج کشیده، دیگر نتوانست تحمل کند. او را در آغوش گرفت و خواب مرگ را از چهرهش پاک کرد. این هم آزمون اروس بود. او دریافت که زن با خود کنجکاوی دارد و قدرت بخشش مرد مهم است. او از زئوس خواست تا به سایکی جاودانگی ببخشد. آفرودیت تایید داد و او را پذیرفت. زئوس جامی از نکتار نوشیدنی خدایان به سایکی داد. سایکی جرعه‌ای نوشید و جاودانه شد و بالهایی چون پروانه بر شانه‌هایش رویید. از پیوند اروس و سایکی دختری به نام هدونه یعنی لذت متولد شد. نماد آن شد که روح انسانی برای رسیدن به عشق حقیقی باید چالش ها را پشت سر بگذراند، بیاندیشد، رنج بکشد و دگرگون شود. درست مانند پروانه‌ای که از کرم تا بالدار شدن سفر دشوار را طی می‌کند. سایکی ریشه یونانی دارد، پیسیخو به معنای روح، زندگی، جان و همچنین میتوان آن را به عنوان پروانه یا شب‌پره ترجمه کرد. و اکنون بحث شیرین تحلیل رویا. اگر در رویای خود پروانه را ببینی، ناخودآگاهت چه پیامی را برای تو دارد؟ کارل گوستاو یونگ بر این باور است که پروانه یک کهن الگوی جهانی است
و ریشه در ناخودآگاه جمعی دارد. پروانه نماد فردیت یابی است، سفر روح به سوی کمال و یک پارچگی، آمادگی برای مرحله جدید زندگی. روان شما در حال دگردیسی است. پروانه‌ای که می‌میرد نشان است پایان یک دوره، اما نه به معنای منفی، بلکه آماده سازی برای تولد دوباره دارد. اگر در خواب پروانه‌ای را ببینید که به سوی نور پرواز می‌کند و می‌سوزد، جذب خطرناک را نشان می‌دهد که به سوی اهداف غیر واقعی متمایل هستید. هشداری است از ناخودآگاه که مراقب باش، این نور ممکن است تو را بسوزاند. اگر در خواب خود را در پیله ببینید، احساس محبوس شدن را داشته باشید، اما این نشان دهنده آمادگی برای تحول بزرگتر است. بیرون آمدن از پیله لحظه رهایی و تولد دوباره و رسیدن به آگاهی جدید است. اگر خود را به صورت پروانه ببینید، شما در حال شکستن قیدهای قدیمی و رسیدن به خود واقعی هستید. اگر پروانه‌ای رو بکشید، ممکن است ترس از تغییر داشته باشید یا در حال سرکوبی بخشی از خود. و پرواز پروانه ها بر روی گل‌های رنگین در خواب نماد شادی و رسیدن به هدف است. اما فروید تصویر متفاوتی دارد. او پروانه را نماد آرزوهای سرکوب شده و میل به آزادی جنسی یا عاطفی می‌داند. پروانه در خواب زنان میل به رهایی از قیدهای اجتماعی و آزادی عاطفی است و پروانه در خواب مردان نشان دهنده جذب به جنبه زنانه، روان آنیما و نیاز به توازن درونی است. پروانه‌ای که می‌سوزد ترس از عواقب آزادی یا رابطه عاطفی دارد. روانشناسان پروانه را نماد انعطاف پذیری روانی می‌دانند. پروانه سالم و زیبا سلامت روان، توانایی سازگاری با تغییرات را دارد و پروانه آسیب دیده تجربه تروما یا دشواری در فرایند تحول را نشان می‌دهد. و اکنون تحلیل نقاشی کودک. وقتی که کودکی نقاشی پروانه را می‌کشد، چه احساسی را بیان می‌کند؟ او در واقع با دنیای درونی خود و احساسات خود سخن می‌گوید. پروانه‌های رنگارنگ و بزرگ احساس شادی، خوشبینی و خلاقیت را نشان می‌دهد و ترسیم پروانه با بالهای رنگ‌های تیره، سیاه یا قهوه‌ای احتمالاً غم و اضطراب یا تجربه دشوار را نمایش می‌دهد. پروانه در حال پرواز به سوی آسمان آرزوها و رویاهای بزرگ را نشان می‌دهد و امیدواری. نکته مهم برای والدین این است که اگر فرزند شما پروانه‌هایی با رنگ بالهای تیره می‌کشد یا بال پروانه را با آسیب ترسیم می‌کند، نشان دهنده اضطراب یا یک تجربه تروماتیک بوده است. این را حتما با یک متخصص روانشناس کودک مشورت کنید. به یاد دارم در دوران کودکیم معلم پای تخت نقاشی شمع، گل، پروانه را ترسیم می‌کرد و از ما می‌خواست از این الگو تبعیت کنیم و اون رو ترسیم کنیم. برای من خیلی سخت بود. یک اضطراب پنهانی رو تجربه می‌کردم ولی نمی‌دونستم چرا. با دستان کوچکم الگوی معرفی شده معلم را می‌کشیدم ولی دوستش نداشتم. آنچه می‌دیدم شمع گریان بود که می‌سوزد و قطرات اشکش بر روی بدن از خود به جا می‌گذارد. گل روزی که از شاخه جدا شده بود و هر آن به پژمردگی نزدیک و نزدیکتر می‌شود و پروانه‌ای با بال نازک که گرد شعله مرگبار می‌رقصد و می‌چرخد. از نظر دیگران انجام یک تکلیف ساده بود، ولی از نظر من این نقاشی نمادی از پایان عشق و فناپذیری بود. در کودکی ناخواسته با مفهوم عمیق ونیتاس در هنر روبرو شدم. ونیتاس ژانری در نقاشی قرن 17 اروپا با هدف یادآوری گذرا بودن زندگی، لذات و دستاوردهای دنیوی خلق شده است که ارتباطی تنگاتنگ با سنت ممنتو موری، به یاد داشته باش که میمیری داشتند. شمعی که میسوزد، گذر زمان، گلی که پژمرده میشود، فانی بودن زیبایی،
و پروانه‌ای که ظریف و شکننده است، زندگی کوتاه. همه فریاد میزنند هیچ چیز پایدار نیست. هرچند هدف نهایی این آثار نه ایجاد ترس، بلکه ترغیب بیننده به تفکر درباره معنویت، فضیلت و اولویت‌های راستین زندگی بود و هشداری بر فناپذیری تمام افتخارات مادی. ولی برای من، یک کودک، دریافت این پیام بسیار زود هنگام بود. ونسان ون گوگ در اواخر عمر خود بین سالهای 1889 و 1890 چندین نقاشی با موضوع پروانه و شب‌پره خلق کرد. علف و پروانه ها، دو پروانه سفید، شب‌پره، سر مرگ، خشخاش و پروانه ها. از منظر روانشناختی تأکید وسواسگونه ون گوگ بر نماد دگردیسی کرم به پروانه کلیدی است. او که همواره با احساس انزوا، بیماری روانی و ناسازگاری با جامعه دست به گریبان بود، پروانه را نماد خود آرمانی می‌دید که می‌تواند از پیله رنج و محدودیت‌هایش بگریزد. در نامه‌هایش به برادرش تئو، ون گوگ چنین می‌نویسد: من مانند کرمی هستم که باید بمیرد تا پروانه شود. تحلیل آثار ون گوگ هنگامی که در آرل دوره نسبتاً آرام بود، پروانه‌های سفید، رنگ‌های روشن، حالت رویایی و نشان از امید و تحول را داشت و هنگامی که در سن رمی آسایشگاه روانی بود، شب‌پره سر مرگ، گیاهان سمی را ترسیم می‌کرد که بازتابی از ترس از مرگ و جذابیت مرموز تاریکی است. شب‌پره سر مرگ که طرح جمجمه بر بدنش دارد، برای ون گوگ نماد دوگانگی زندگی و مرگ بود. او می‌دانست که تحول ممکن است به قیمت نابودی تمام شود. و اکنون نماد پروانه در سینما. آیا پروانه همیشه نماد شادی و پرواز است یا میتوان نمادی از ترس، رنج و تاریکی هم باشد؟ در فیلم سکوت بره‌ها، پروانه سرمرگ دت هد هاکموث که بر روی قفسه سینه‌اش طرحی شبیه جمجمه انسان دارد، نماد اصلی دگرگونی مخرب است. قاطر سریالی فیلم بافلو بیل شیفته دگردیسی و تغییر هویت خویش است و این پروانه ها را پرورش می‌دهد. او پیله این پروانه را در حلق قربانیانش می‌گذارد تا نمایانگر سفر تحول خود باشد، درست مانند پروانه‌ای که از کرم به موجودی بالدار تبدیل می‌شود. بافلو بیل نیز خود را در حال دگردیسی به زنی می‌بیند که از پوست قربانیانش می‌سازد. اما این تحول برخلاف زیبایی طبیعی پروانه تاریک و مخرب است. طرح جمجمه بر بدن پروانه نماد مستقیم مرگ است و انتخاب این حشره برای جنایات لایه‌های معنای عمیقی دارد. این پروانه ها قابلیت جیغ زدن دارند و قرار گرفتن آنها در گلوی قربانیان احتمالاً تمسخری است بر فریادهای وحشت زده قربانیان. در پوستر فیلم نیز پروانه بر دهان کلاریس استارلینگ قرار دارد، نمادی از سکوت، راز و خفقانی که بر زنان فیلم حاکم است. جالب آنکه جمجمه روی پروانه در پوستر از تصویر 7 زن برهنه در اثر سالوادور دالی ساخته شده است که سورئالیسم و واقعیت تحریف شده ذهن قاتل را برجسته می‌کند. نمادگرایی پروانه به داستان کلاریس نیز گسترش می‌یابد. او در ابتدا یک کارآموز بی تجربه FBI بود که دگردیسی شخصی و حرفه‌ای خود را تجربه می‌کند و وارد دنیای تاریکی می‌شود که تا پایان فیلم او را دگرگون می‌کند. هر رمزی که امروز به دستت می‌آید شاید کلید راهگشای مسائل فردایت باشد. و اما راهکارهای زندگی بهتر با پروانه. 1. پروانه در فنگ شویی. پروانه در زندگی روزمره و بر اساس اصول فنگ شویی یک نماد قدرتمند و مثبت است. نماد عشق، دگرگونی، امید و خلاقیت و با قرار گرفتن در مکانهای مناسب خانه میتواند انرژی‌های مطلوب را جذب کند. تصویر یا مجسمه از پروانه در اتاق خواب یا بخش جنوب غربی خانه، منطقه عشق، میتواند روابط عاطفی را تقویت کند و هماهنگی به ارمغان آورد و میتواند باعث جذب فرصت‌های شغلی و رفاه شود.
نکته این که از پروانه‌های واقعی خشک شده یا نمادهای تیره پرهیز کنید، زیرا اینها برخلاف هدف اصلی انرژی منفی منتقل می‌کنند. 2. پروانه به عنوان راهنمای درونی. پروانه یک راهنمای درونی و نماد تولد دوباره است. ظهور آن چه در دنیای واقعی چه در خواب یا هنر نشان می‌دهد زمان رها کردن گذشته، پذیرش دگرگونی و شجاعت بیرون آمدن از پیله امنیت فرا رسیده است. همان گونه که پروانه برای بال گشودن باید پیله‌اش را ترک کند، تو نیز باید با تمام رنج و ترس تغییر قدم به قلمروی ناشناخته زندگی بگذاری. هر بار که با تغییر دشوار روبرو شدی، پروانه را به یاد آور. 1. تصویر پروانه را روی میزت بگذار یا در دفتر روزانه‌ات اون را نقاشی کن. در لحظات سخت به خودت بگو من در حال خارج شده از پیلم. این تقلا مرا قوی تر می کند. 3. درس تلخ و در عین حال زیبایی که از پروانه می آموزی. کرم وقتی پیله‌ای می تند، درون پیله تقریباً می میرد تا دگرگونی رخ دهد. این فرایند نبردی سخت است. پروانه باید با تمام توان خود را از تنگنای پیله بیرون بکشد. اگر کسی از سر دلسوزی پیله را زودتر باز کند و به پروانه کمک کند تا راحت بیرون بیاید، اولین بار که پروانه تلاش برای پرواز کند، بالهای نارسیده‌اش پاره خواهد شد و پروانه می‌میرد. چرا؟ وقتی که کسی را دوست داری، فرزند، همسر، دوست و در تقلای دگرگونی است، مراقب باش که از سر دلسوزی و خیرخواهی پیله او را نشکافی و اجازه بدی خودش تقلا داشته باشد. محبت عاطفی خود را داشته باش، ولی حل کردن مشکل را به اختیار خودش بگذار. در برابر هر دگرگونی به یاد داشته باش که رنج تحول و دگرگونی تو را نمی کشد، بلکه بالهایت را قوی تر می سازد. پروانه باش. این درد موقتی است. به دنبال آینده بالهای قوی تر برای خودت بساز. هر پایان آغازی است. پروانه باش. از پیلت بیرون بیا و پرواز کن. فراموش نکن این ویدیو رو برای دوستانت ارسال کن تا با نماد پروانه و زیبایی او آشنا شوند. بسیار عالی. تا درودی دیگر، بدرود.